به نام یاد خدای مهربان. سلام مردم و خدمت شما بینندگان عزیز. امیدوارم در سبیل نیاز جور صحتمند باشه، لباس آفیت تن داشته باشید. خوش آمدید در یک برنامه جدید از امیدوارم تا آخر برنامه قرض باشید. کسایی که در کانال من آمدن خوش آمدید و خوش آمدم. امیدوارم برنامه خوش به تا آخر برنامه را قرض باشید. لطفاً اگر لایک نکردید لایک، سابسکرایب تا هر حمایت که حمایت شما نیاز داریم. خب می‌خواستم امشب یک شام آسان و راحت آماده کنم. اسم کتلت بسیار آسان و راحت آماده میشه. قدر شما شریک کنیم برای با هم دیگه تستش ببینید. سیب زمینی گرفتیم، سیب زمینی رو آوردم آب شد پیاز کاملا میکشم. 4 تا پیاز، 3 تا سیب، این هم از سیب زمینی، یک تام فلفل دورمه. برای اول سیب زمینی رو باید قریز بشه رنده کنی کاملا. پیاز هم همچنین، فلفل دورمه رو هم رقم که 1 تا گرفتیم. یک گوشت چرخ گرفتیم به مقدار لازم. اینم از دیایش مرچ سیاه، تخم گشنیز، چار مساله، مرچ، پودر فلفل دورمه، نمک به مقدار لازم. همه‌اش کاملا رنده کنیم. آبش باید کاملا بکشه. سر کتلت خوب خوشمزه آسان و راحت. البته کسایی که سر کار ماده میتونه در سر کار ببره، کسایی بچه ها بره در سبکی بشه. خب پیاز و مثلا کچالو هم چی کردم رنده کردم. الان آبشل میگیرم. اینم از پیاز، فلفل دورمه، سیره باید کاملا قشنگ بخمیر. فشار بده آبی سیب زمینی کاملا گرفته شه. خب سیب زمینی رو ما بشوری گرفتم. الان ما یادیاش منتظرم. اینم از گوشت چرخه منتظرم. ما اینجا 3 تا تخم مرغ هم بندازیم. البته تخم مرغ هم دل بخواید میخوای بندازیم. اگر دوست داشتی بنداز، اگر نداشتی نندازیم. چش خوب میاد تخم مرغ بندازیم. مالن تخم مرغ میندازیم. یک 3 قاشق غذاخوری ماردم بهش میندازیم. اگر آرد سخاری دارم دست داشته جای از آرد سخاری بندازید. ما چون دادم دست نداشتم میارده میندازیم درش. خب ما یک 3 قاشق غذاخوری الان دزی آرد میندازیم. نمازوچه می‌ذارم قشنگه ده قطعی می‌نوارتا مش با هم قطعی شود دیگه. خب دوستای عزیز بخشش باشد در چوبر به خیاد ما رفتک. الان دیادم در آماده نظم آتش چی نشده دیگه. یک لخشتر خدا بخشیده دیگه. اینم یک قاشق چای خوری در چوبم بشن داختم. اینم از نوار نوارم کاملا نمیدقنی آماده شده دیگه. خب اینم از اینم آماده شده دیگه. معتبر رو میشتم تا داخت بیاد. خب دوستای عزیز روغن میشتم. روغنم داخت آماده دیگه. ما ایران در درست کنم نمیدقنی زیاد بزرگ نمون تا سیب دیگه. بسم الله الرحمن الرحیم. بستم آب داشته گفتم بریم. همین همه اول داری دیز خوب قشنگ گرفتم تمک منو. حرارتش باید متوسط باشد. خوب قشنگ قشنگ. خود اینم از بدیشه. البته یکم جنجالت داره. از خوشمزگیش هرچی بگم بازم کنم. چون لوا گرمه خیلی هم مره بیرون. همینچه غذاها رو درست کنه در بیرون برو بخوره. بسیار میچسبه. ما الان دوباره یک کمی را جایش طرف تحت کنم. جای خالی من
و دیشه درست کرده. خب حالا ما یه طرف دیگه دور میدیم. شکم چشته طرف دیگهش باید بچرخونه. بدنیم نمایش کنیم. خب اینم پختش تک دیگه. الان ما یه در میرم. اینم ما در 2 ماه طبق کنم بخاطر یک خود اگر جیره داشته بشه در 2 ماه طبق کنیم کار آدم آسان‌تر و راحت تر میشه. ما یه در میرم. هر طرف کاملا سرخ شده دیگه. خب ما الان این از این مای طبق در میرم. به این مای طبق میرم. همین رقمی. چون این رقمی هم زود میشه. هم کار آسان تر راحت تر میشه. خسته کننده نمیشه برام. الان دوباره یه شیرین دوباره. خدا نشونی سرخ کندن سرخ هست. میریم چند دقیقه خوب سرخ شد بعد. خب این هم از بدیای شکل یا شوان سرخ شد دیگه. ما در میرم درو. بسیار یک رنگی روی خوب خوشمزه بسیار روی خوب میگه. پیشنهاد میاد دسته درست کنید. از خوردن شما لذت نبرید. خب دوستای عزیز کتلت از ما آماده شد. بسیار کتلت خوبم خوشمزه بشه. من لغمه کنم. همین رقمی همراه خیال شور و گرجه لیمو میچسبه. اینجا ما یک ذره دوغشتیم. این هم از سوس همبرگر واقعا میچسبه جای همش مخالف همش متشکر تا این نظر با ما دیگه. تا برنامه بعد سر دنیاست شب و شما بخیر موفق پیروز باشید دیگه. خداحافظ. لایک سابسکرایب میاد شما نره.